معنیش این نیست که خدا با پیامبر تقسیم وظایف کرده باشه، که مثلا به محمد بگه محمد بیا سرپرستی آفریقا و آسیا با تو، ولا سرپرستی اروپا و آمریکا با من. معنیش این نیست که خداوند اگر پیامبر رو ولی انسان رو معرفی میکنه، یعنی پیامبر مسیر مجرای واسطه رساننده ولایت و سرپرستی خدا به ما. پیامبر از خودش استقلالی نداره، نمیتونه سر خود کاری انجام بده. پس اگر خداوند پیامبر رو ولی انسان ها معرفی میکند، معنیش این نیست که بخشی از ولایت خودشو به کسی واگذار کنه. واگذار نمی کنه. پیامبر چیه؟ مسیره. آقا پیامبر یه واسطه است، مجرای رساننده است، واسطه است. میفهمی؟ من الان یه جمله میگم، بگو درست یا غلطه. خداوند پیامبر را ولی انسان ها معرفی کرده است، چطو بده. درست یا غلطه؟ خداوند پیامبر را ولی انسان ها معرفی کرده است، درست یا غلطه؟ سریع ها، سریع ها، معطل داری میکنی ها، یکی در میون دارید میزنی. درست غلط؟ خداوند پیامبر را ولی انسان ها معرفی کرده است، درست یا غلطه؟ درسته. خداوند پیامبر را ولی انسان را معرفی میکنه، این جمله درسته. اگر بیام بگم خداوند بخشی از ولایت خود را به پیامبر واگذار کرده است، این غلطه. بله پیامبر ولی معرفی شده، ولی معنی چیه؟ ولی معرفی شده معنی چیه؟ یعنی پیامبر مسیره، مجرای، واسطه است، رساننده است. پس معرفی شده. اگر بیام بگم پیامبر، اگر بیام بگم خدا بخشی از ولایتش رو به پیامبر واگذار کرده، این غلطه. این یعنی داره شریک میشه، یعنی کار اشتراکی، کار اشتراکی. میام با هم شریک شیم، بیا اون قسمت رو تو بگی دستت، این قسمت رو من. این غلطه. یا همون سبن جعفر باری کلا چطو ببن حاجی. پس اگه گفت خدا من پیامبر ولی انسان رو معرفی کرده، این جمله چیه؟ درست، مشکلی باش نداری. توحید در ربوبیت، بیا اینجا. رب به معنای مالک و صاحب اختیاری است که تدبیر و پرورشه. مخلوق به دست اوست. هر کس که خالق، بچه خالق چه توحیدی بود؟ یه دوره بکنیم، خالقیت. مالک چه توحیدی بود؟ مالکیت. ولی چه توحیدی بود؟ ولایت. هر کس که خالق، مالک، ولی چیزی باشه میتونه اونو تدبیر کنه. تدبیر چه توحیدی بود؟ ربوبیت. از آنجا که پرورش بده، پرورش هم چی بود؟ ربوبیت. از آنجا که خدا تنها خالق، مالک، ولی جهانه، پس تنها رب هستی هم هست. اوست که میتونه جهان رو اداره کنه و به سوی مقصدی که براش معین کرده هدایت کنه. مبدأ چطوری بود؟ خالقیت. مبدأ خالقیت، مقصد ربوبیت. مبدأ خالقیت، مقصد رو اینجوری باید بخونی. اگه میخوای صد بزنی باید اینجوری بخونی. بعد بی اینجا سر کلاس من اذیتت میکنم. البته پس ربوبیت میگم خداوند همه چیز رو تدبیر میکنه، خداوند همه چیز رو پرورش میده، خداوند همه چیز رو اداره میکنه. آقا فکری خدا همه چیز رو پرورش میده، فقط خدا پرورش میده، پس ما گلابیم؟ اون باغبونه که میره درخت میکنه گلابیه، کی داره پرورش میده؟ باغبونه داره پرورش میده دیگه. چرا میگه خدا پرورش میده؟ بچا ما اگر توحید ربوبیت رو قبول میکنیم، ما اگر اعتقاد پیدا میکنیم، میپذیریم توحید ربوبیت رو، یعنی داریم میپذیریم تنها تدبیر کننده، تنها پرورش دهنده، تنها اداره کننده جهان، تنها هدایت کننده مخلوقات خداست. ولی معنیش این نیست اختیار رو از انسان ها سلب کنیم، ازشون بگیریم که نه. باغبون اگر رفت اون درخت و کاشت، من میپذیرم باغبون اونو کاشته. بله باغبون کاشته. من اگه درخت رو انقدی بوده بکنم بهش آب خاک نور بدم بشه انقد، آقا من این کارو کردم، اینو میپذیریم. ولی در ادامش بعد اینو بپذیری که این باغبون
خودش، نیرو، توانش، اراده، تدبیرش، بابا نفس کشیدنش، هر چی داره رو از خدا داره. پس من نفی نمی کنم ارادم رو، ولی اینم میپذیرم که اراده من